یاد گرفتن زبان‌های بین‌المللی یکی از کلیدی ترین ویژگی‌های هر آدم موفق تو دنیای امروزیه. حالا از اونجایی که رفتن به کلاس زبان هم وقتگیره هم هزینه بر، شاید شما هم به یادگیری خودآموز زبان انگلیسی فکر کرده باشین. تو این ویدیو میخوام روش‌های مختلف یادگیری زبان انگلیسی تو خونه رو با همدیگه بررسی کنیم و به این سوال جواب بدم که بهترین روش برای یادگیری زبان انگلیسی تو خونه واقعا چیه؟ سلام، خیلی خوش اومدین به یک ویدیوی دیگه از چنل من. برای اینکه بتونی خودآموز زبان یاد بگیری یه عالم راه و روش هست که هر کدوم خوبی‌ها و بدیهای خودشو داره. یه روش که برای تو عالیه ممکنه برای یکی دیگه جواب نده اصلا و نتونه زبان رو درک و یاد بگیره. مثل دیدن ویدیوهای زیرنویس‌دار، گوش دادن به آهنگای انگلیسی و خوندن متنش همزمان، نوشتن خاطرات به انگلیسی، صحبت کردن تو جمع‌های دوستانه، استفاده از کتاب‌های خودآموز انگلیسی و خلاصه هر چیز دیگه‌ای که به نحوی تو رو با زبان انگلیسی درگیر کنه. تو ادامه دونه بدونه این روش‌ها رو توضیح میدم و معایب و مزایاشون رو میام خدمتتون میگم. تماشای ویدیو برای یادگیری زبان انگلیسی تو خونه یکی از راحت ترین و پرطرفدارترین روش ها برای یادگیری زبان انگلیسیه. البته یه سری نکات هم هست که باید حتما رعایت بشه. اگه میخوای با دیدن فیلم و سریال انگلیسی یاد بگیری، بهتره از زیرنویس انگلیسی استفاده کنی نه زیرنویس فارسی. البته خیلی ها اشتباه میکنن و وقتشون رو با فیلمایی که زیرنویس فارسی داره وقت میگذرونن و کمکی به یادگیری زبانشون اصلا نمیکنن. حالا چرا این روش خوبه؟ بزرگترین مزیت این روش اینه که تقریبا هیچ هزینه‌ای نداره و تقریبا رایگانه. فقط کافیه چند تا فیلم مناسب پیدا کنی و زیرنویس انگلیسیشون رو داشته باشی. یه فایده دیگه هم اینه که تلفظ کلمات رو خیلی دقیق‌تر، درست‌تر یاد میگیری. اگه زیرنویس خوب و دقیق هم استفاده کنی، علاوه بر شنیدن درست تلفظها میتونی با املای درست کلمات هم آشنا بشین. اما این روش یه ایرادی داره. این روش بیشتر به درد کسایی میخوره که دایره لغاتشون بدک نیست، یعنی باید اکثر کلماتی که تو مکالمات استفاده میشه رو بفهمن. این روش گوشات رو قوی تر میکنه تا بهتر بشنوی و بفهمی، ولی خب نمیتونی زیاد روی تقویت مکالمات حساب باز کنی. یکی از روش‌های خودآموز برای یادگیری زبان انگلیسی گوش دادن به آهنگه. این روش شباهت زیادی به روش‌های دیگه داره، فقط اینجا باید حواست به متن ترانه هم باشه. اگه هنوز خیلی روی کلمات انگلیسی مسلط نیستین، میتونی همزمان از متن و ترجمه استفاده کنی، ولی وقتی یه مقدار پیشرفت کردی و زبان رو یاد گرفتی و معنی کلمات رو بهتر فهمیدی، بهتره فقط با متن انگلیسی کار کنی. بزرگترین خوبی این روش اینه که بعد یه مدت ناخودآگاه همراه با خواننده شروع به خوندن میکنی، مثلا تو حمام میزن زیر آواز. اینجوری بدون اینکه خیلی متوجه بشی تلفظت بهتر و بهتر میشه. مثل بقیه روش‌ها این روش هم هزینه زیادی نداره، پس از این نظر هم مقرون به صرف است. با همه خوبی‌هاش این روش یه سری ایراد هم داره، مثل خیلی روی توانایی نوشتن تأثیر نداره. از طرفی ممکنه برای همه هم جواب نده، چون موسیقی بعضی وقتا میتونه حواس آدم‌ها رو پرت کنه. پس اگه آدمی هستی که با آهنگ تمرکزت به هم میریزه، شاید این روش مناسب تو نباشه. اگه دنبال یه راه راحت و مؤثر برای یادگیری زبان تو خونه هستی، استفاده از نرم افزار آموزشی گزینه خیلی خوبیه. With Rosetta Stone, language learning reflects the way we all first learn a language. یادگیری زبان انگلیسی به صورت خودآموز و با کمک نرم افزار خیلی ساده تره. یه نرم افزار خوب اگر پیدا کنی و بتونی مهارت‌های زبانیت رو طبق یه برنامه‌ریزی مشخص ارتقا بده. خوبی این روش اینه که به مراتب هزینه کمتری نسبت به کلاس‌های حضوری داره و ضمناً نرم افزارهای خوب همیشه یه برنامه‌ریزی دقیق و منظم دارن، از نقطه A به نقطه B.
یادتون نره که هیچ نرم افزاری نمیتونه معجزه کنه، مخصوصا نرم افزار رایگانی که تو اینترنت پره. اکثرا برنامه‌ریزی درستی ندارن و بیشتر وقتت رو تلف میکنن. بهترین کار اینه که از نرم افزارهای محروم به صرفه استفاده کنی که این اومدی نصب کردی و 2-3 درصد پیش رفتی، دید خوب نیست بذاری کنار. باید از برنامه‌ای استفاده کنی که محروم به صرفه باشن و امتحان خودشون پس دادن. یکی از بهترین پکیج‌های خودآموز زبان انگلیسی روزتا استونه که شامل نرم افزار، CD صوتی و کتابه. تو این پکیج از روش یادگیری زبان مادری استفاده میشه تا بتونید زبان انگلیسی رو راحت‌تر یاد بگیرید. یکی از کارهای خوب برای یادگیری زبان انگلیسی به شکل خودآموز شرکت تو آزمون‌های آنلاینه. شاید این روش به طور مستقیم تو دسته‌بندی آموزش رسمی قرار نگیره، اما میتونه مثل یه شتاب دهنده برای یادگیری زبان انگلیسی عمل کنه. یکی از بزرگترین مزیت‌های آزمون‌های آنلاین اینه که میتونید نقاط ضعف خودتون رو پیدا کنید. با کار کردن روی این ضعف‌ها کم کم مهارت‌های زبانیتون بهتر و بهتر میشه. اما عیب بزرگش اینه که پیدا کردن آزمون‌های آنلاین خوب و استاندارد همیشه کار آسونی نیست. خیلی از این آزمون‌هایی که مفیدن پولی‌ان و قیمت کمی هم ندارن. به نظر من با توجه به ارزش خیلی پایین ریال، این روش برای زبان آموزای ایرانی ممکنه خیلی محروم به صرفه نباشه. یکی از راه‌های باحال و کاربردی برای یادگیری زبان به صورت خودآموز، شرکت توی جمع دوستانه که با هدف تقویت زبان انگلیسی دور هم جمع شدن. این روش میتونه حسابی روی مهارت صحبت کردن شما تأثیر بذاره. از اونجایی که این جمع‌ها رایگانه و در کنار یادگیری یه جور تفریح هم حساب میشه، کلی آدم ازش استقبال میکنه. حالا بریم سراغ معایبش. بزرگترین مشکل این روش اینه که فقط روی مهارت‌های مکالمه شما کار میشه و اگه دایره لغت خوبی نداشته باشین شاید خیلی براتون مناسب و جذاب نباشه. پس بهتر قبلش یه حداقل آشنایی با کلمات داشته باشین تا بیشتر از این جمع‌ها بهره ببرین و استفاده کنین. استفاده از کتاب‌های خودآموز برای یادگیری زبان انگلیسی یکی از راه‌های خیلی خوبه که میتونه تو پیشرفت زبان شما کلی کمک کنه. کتاب‌ها معمولاً نسبت به کلاس‌های زبان هزینه کمتری دارن، اما همین پرداخت هزینه هرچند کم باعث میشه شما حس تعهد بیشتری به روند آموزشیتون داشته باشین. در واقع چون براش پول دادین بیشتر جدیش میگیرین و با پشتکار بیشتر یادگیری رو ادامه میدین. بزرگترین مزیت استفاده از کتاب‌های خودآموز اینه که تنوع خیلی زیادی دارن و هر کتابی روی یه مهارت خاص تمرکز داره و میتونه شما رو تو اون زمینه قوی‌تر کنه، یا اصلا کتابی بردارین که هر 4 مهارت رو داشته باشه. برای مثال مجموعه کتاب‌های تکتیکس فور لیسنینگ مخصوص تقویت لیسنینگ یا همون مهارت گوش کردن هست و میتونه گوش شما رو حسابی برای شنیدن انگلیسی قوی و آماده کنه. یا مثلا برای تقویت ریدینگ کتاب ریدینگ اکتیو اینترو خیلی موثره و قیمت مناسبی هم داره. البته من ویدیو معرفی این دو سری یعنی تکتیکس فور لیسنینگ و اکتیو ریدینگ رو درست کردم، تو چنلم هست، لینکش رو داخل دیسکریپشن میذارم، حتما چک کنید ببینید و نظراتتون رو اونجا برام بنویسید. شاید عجیب باشه ولی استفاده از کتاب‌های خودآموز یکی از کم نقص ترین روش‌های یادگیری زبانه. البته انتخاب کتاب مناسب هم خیلی مهمه. بهتره کتابایی بگیرین که علاوه بر قیمت خوب فایل صوتی هم داشته باشن تا گوشتون هم تقویت بشه. و اگه بخوام صحبتامو جمع‌بندی کنم، کلی راه‌های مختلف برای یادگیری زبان انگلیسی به صورت خودآموز هست که هر کدومشون خوبی‌ها و بدی‌های خودشون رو دارن. مهم اینه که شرایط خودت رو بسنجی و ببینی کدوم روش به کارت میاد و به دردت میخوره. تازه لازم نیست به یه روش بچسبی، میتونی چند تا روش رو با هم ترکیب کنی تا بهترین نتیجه رو داشته باشی. مرسی از شما که تا پایان ویدیو همراه من بودین. امیدوارم نکاتی که گفته شد براتون مفید باشه و بتونی ازشون تو یادگیری زبان انگلیسی استفاده کنین. اگه سوالی دارین یا پیشنهادی برای ویدیوهای بعد دارین حتما توی کامنت ها بنویسین، میخونم و جواب میدم. لایک ویدیو و سابسکرایب کردن کانال یوتیوب هم فراموش نشه که باعث دلگرمیه. همچنین اون زنگوله بغلش هم که کنار دکمه سابسکرایب هست رو بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوهای جدید من رو از دست ندید. تو ویدیو بعدی میبینمتون. مخلص.